رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان یادگار فیضف، رهبر گنرالی تشکیلات همکاری آلمان در تاجیکستان خانم سابینا آلتوف و نماینده لایحه تشکیلات همکاری آلمان عاید به تندرستی در تاجیکستان توماس بولمن را به مرکز مأموری ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خوروغ خیر مقدم نموده، عاید فعالیت با برای تشکیلات همکاری آلمان در تاجیکستان و بدخشان که از سال 1990 شروع گردیده است تبادل نظر نمود. اطلاع داده شد که در این مدت تشکیلات مذکور جهت رشد بخشیدن امکانیت‌هایی که در ولایت مختار کوهستان بدخشان وجود دارند سهم خود را گذاشته، حالا نیز همکاری‌ها با نمایندگی این تشکیلات در بدخشان همچون شریک با اعتماد در سطح بلند قرار دارد. رهبریت ولایت عاید امکانیت‌های رشد اقتصادی و اجتماعی ولایت مختار کوهستان بدخشان از جمله رشد سیاحی، تشکیل صاحبکاری خرد و میانه، استفاده از ذخیره انسانی و دیگر مسائل صحبت نمود. وابسته به رشد صاحبکاری خرد و میانه، رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان یادگار فیضف و مهمانان محصولات استحصال نموده کارخانه‌های خرد استحصالی ولایت از جمله کارگاه پناسیا، اویتسینا، کارگاه خرد توتی پامیر که در تیار نمودن هر گونه محصولات داروواری با استفاده از گیاهای شفابخش بدخشان و کارکرد میوه الکای موفق گشتند نشان داد. بیان کرده شد که این محصولات رقابت پذیر در بازار جهانی طلبگاران زیاد داشته الکای محصولات بازارگیر می باشد. رهبر گنرالی تشکیلات همکاری آلمان در تاجیکستان خانم سابینا آلتوف هدف سفر کاری به ولایت مختار کوهستان بدخشان را با از نزدیک شناس گردیدن با امکانیت‌های رشد اقتصادی و اجتماعی این منطقه کشور معنی داد نموده، همزمان تجدید امکانیت‌های همکاری را بررسی نمود. اطلاع داده شد که ولایت مختار کوهستان بدخشان امکانیت وسیع رشد اقتصادی و اجتماعی داشته، رونق صاحبکاری را به تیار نمودن متخصصان ساحه نظررس عنوان نمود. گفته شد که در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان چندین لایحه‌های موفق دوام چند سال اخیر تحریزی گردیدند که باید از فعالیت و عمل شوی آنها از نزدیک شناس گردیم. از این رو طبق نقشه نیت دارند که به ناحیه اشکاشم و مرغاب ولایت مختار کوهستان بدخشان سفر نمایند. برای همکاری که در این گفتگو میان رئیس ولایت و خانم سابین آلتوف صورت گرفت، این در شرایط کنونی بار دیگر از نو تجدید امکانات‌های همکاری در ساحه‌های از قبیل سیاحی و خصوص تشکیل صاحبکاری خرد و میانه است. این یکی از نکته‌های اساسیشون است و در تشکیل صاحبکاری خرد و میانه هدف اینها به بیشتر به تربیه کادری گویم تربیه ذخیره انسانی توجه دارند. یعنی متخصصان را تیار میکنند که چطور باید اینها در این وضعیت مشکلی به عمل آمده چطور باید از عهده این کار برآمده توانند. و هدف دیگر اینها سهمگیری این تشکیلات بسیار با نفوذ جهانی در تامین امنیت آذوقه‌واری در کشور و در من جمله در ولایت مختار کوهستان بدخشان است. ضمن ملاقات جانب‌ها همزمان در خصوص تامین امنیت آذوقه‌واری ولایت، رشد ساحه سیاحی، هنرهای دستی و دیگر مسائل‌های مربوط به امروز ولایت مختار کوهستان بدخشان و رونق من بعد همکاری‌های دو جانبه تبادل نظر نمودند.